سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. همینطور که می‌بینید اینجا هیچ چیز در جای خودش نیست، به خاطر که اصلا خونه خودمون نیستم و اصلا تو شهر خودمون نیستم. اینجا هتله. من سعی کردم یه کاناپه پیدا کنم که بشینم روش و فیلم بگیرم. سخته چون نور نداریم. میکروفونم یه بار ضبط کردیم دیدم باتری نداره. اینم الان یه بار دیگه ضبط کردم دیدم اینو رکوردش نزده باشم دیگه. خلاصه وضعیته، ولی همه اینا به خاطر اینکه درس شما عقب نیفته و اون قولی که به شما دادمو فراموش نکنم. خب درس 14 هم 2 هفته است که ما با همین و این خیلی جذابه. بریم از شما سوال بپرسیم. لایک و کامنت بچه‌ها یادتون رفته. یه دونه همین الان یه لایک بزن، همین الان یه اموجی بذار توی اون کامنت ها، قلب بذار، آتیش بذار، آدم بذار، هر چی دلت میخواد بذار، همین الان بذار تا من اینو پیدا میکنم شما بذارید. دیدید نمیکنید؟ یه 2 تا دکمه است دیگه. بچه من نیاز دارم، این دوره نیاز داره که شما باهاش انگیجمنت داشته باشید، یعنی لایک بذارید، واکنشی از خودتون نشون بدید و اینکه به دوستاتون معرفی کنید. خیلی بامزه است. It's funny. خیلی پیچیده است. خیلیش البته نگفتم. It's very funny. It's very funny. It's very complicated. خیلی آسونه. It's very easy. It's very easy. خیلی سخته. It's very difficult. It's very difficult. چی داری نگاه میکنی؟ What are you watching? What are you watching? یه دونه سریال تلویزیونی روی نتفلیکس. A TV series on Netflix. A TV series on Netflix. با زیرنویس. With subtitles. With subtitles. من از شما میپرسم، شما جواب بدید. What is it about? درباره چی؟ شما بگید یه گروه از دوستا که آپارتمان رو به اشتراک میذارن. What is it about? It's about a group of friends who share an apartment. It's about a group of friends. It's about a group of friends who share an apartment. بعد به نظر جالب میاد. It sounds interesting. به نظر سخت میاد. It sounds difficult. به نظر پیچیده میاد. It sounds complicated. خب بریم گوش بدیم، بعد با هم دیگه برمیگردیم. کجا جایی نمیریم، البته همینجا گوش بدیم. بذار من پیداش کنم. How is it going? Not bad. And you? As usual. What's up? I'm watching something. What are you watching? A new TV series on Netflix called Friends. It's about a group of friends who share an apartment. Is it interesting? Oh, I love it. It's so funny. You should watch it too. Is it easy to understand? Not at all. Sometimes I have to write down the conversations. Maybe you should watch it with subtitles. Perfect idea. بچه میدونید as you know کلی چیزاشو بلد بودید، خیلی سخت نبود، همون استراکچر رو حفظ کردیم، ولی چند تا چیز جدید اومده. حالت چطوره؟ اوضاع چطوره؟ با فعل to go. How is it going؟ این جیه رو نمیگیم، how is it going نمیگیم، میگیم how is it going. بد نیستم. Not bad. Not bad. و شما چی؟ And you؟ جدید داریم. مثل همیشه. As usual. As usual. As usual. As usual. مثل همیشه. As usual. چه خبر؟ What's up؟ چی آپه؟ چی بالاست؟ درباره چی صحبت میکنی؟ What's up؟ What's up man؟ چه خبر؟ What's up؟ What's up؟ میگه که دارم نگاه میکنم یه چیزی میشه something. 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 I'm watching something. I'm listening to something. I'm writing something. می نویسم یه چیزی، گوش میدم یه چیزی. پس I'm watching something. چی داری نگاه میکنی؟ What are you watching؟ این ING فرم داره. What are you watching؟ What are you watching؟ یه سریال جدید روی نتفلیکس. الان گفتیم. A new TV series on Netflix. A new TV series on Netflix. اسمش فرندز. Called Friends. قبلا داشتیم. A new TV series on Netflix called Friends. A new TV series on Netflix
called Friends. درباره چیه مثلا من میگم اینجا نداریم. What is it about؟ بگید درباره یک گروه از دوستا که یه آپارتمان رو شیر میکنن. دیگه باید یاد گرفته باشید. It's about a group of friends who share an apartment. It's about a group of friends who share an apartment. بعد میگه که آیا جالبه؟ هست اون جالب؟ Is it interesting? Is it interesting؟ داره یکم لهجه‌های مختلفم رو میشه دوباره. اوه عاشقشم. ببین اینجوریا. Oh I love it. با فرم بعد عاشقشم. I love you رو بلده دیگه. I love it. عاشقشم. Oh I love it. عاشقشم. خیلی بامزه است. It's so funny. بامزه به نظر میرسه. It sounds funny. خیلی بامزه است. It's so funny. بامزه به نظر میرسه. It sounds funny. میبینید شبیه همه. تو هم باید نگاه کنی. داره توصیه میکنه. You have نه. You should watch it too. You should watch it too. تو هم باید بهش نگاه کنید. You should watch it too. میگه ساده است فهمیدنش. Is it easy to understand؟ سخت فهمیدنش. Is it difficult to understand؟ بامزه است فهمیدنش. Is it funny to understand؟ پیچیده است فهمیدنش. Is it complicated to understand؟ شما بچه باید همین جوری تکرار کنید. یه جمله رو نگید حفظ کنید. سعی کنید بتونید اینا رو جابجا کنید. کلمه‌ای که یاد گرفتید رو با کلمه بعدی یا کلمه قبلی که یاد گرفتید جابجا کنید. کلمه جدید داریم. به هیچ وجه. Not at all. Not at all. Not at all. Not at all. دوباره صدای تر میشتم. Not at all. به هیچ وجه. به هیچ وجه. بعضی وقتا sometimes پس یه نفر میشه someone. یه نفر میشه someone. یه چیز میشه something. و بعضی وقتها میشه sometimes. بعضی وقتا باید بنویسمشون، یعنی باید پیادهشون کنم. Sometimes مکالمه ها I have to write down the conversations. Sometimes I have to write down the conversations. عالیه. شاید بعد نگاش کنی با زیرنویس. Maybe you should watch it with subtitles. Maybe you should watch it with subtitles. ایده بی‌نقصیه. Perfect idea. یه بار دیگه گوش بدیم ببینیم چه خبره. How is it going? How is it going? Not bad. And you? As usual. What's up? I'm watching something. What are you watching? A new TV series on Netflix called Friends. It's about a group of friends who share an apartment. Is it interesting? Oh, I love it. It's so funny. You should watch it too. Is it easy to understand? Not at all. Sometimes I have to write down the conversations. Maybe you should watch it with subtitles. Perfect idea. چی داری میبینی؟ What are you watching? What are you watching? دارم یه چیزی میبینم. I'm watching something. I'm watching something. آیا جالبه؟ Is it interesting? Is it interesting? به هیچ وجه. Not at all. Not at all. تو باید یه چیزی نگاه کنی. توصیه است. You should watch something. عاشقشم. I love it. I love it. حالت چطوره؟ اوضاع چطوره؟ How is it going? How is it going? بد نیست. Not bad. مثل همیشه. As usual. As usual. چه خبر؟ چه خبرها؟ What's up? What's up? تموم شد بچه ها. میبینم روز بعد حتما شما رو میبینم. مراقب خودتون باشید.